بسم الله الرحمن الرحیم. شناخت شناسی، زمینه‌ای بر مکتب اصالت معرفت. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. صفحه 47. 23. شناخت مذهبی. شاید هیچ بشری در تاریخ جهان همچون نیچه مذهب را بی هیچ رعایت کمترین مصلحتی و با کمال جسارت عقلی زیر تیغ شناخت نکشیده باشد، همانطور که غرایز بشری را. بدین لحاظ بایستی وی را پهلوانترین و نازکبینترین متفکر عرصه طبیعت و مذهب بشری دانست و او را نه تنها یک فیلسوف بکر و فیلسوف همه فلاسفه تاریخ دانست، بلکه یک دانشمند بی‌بدیل و واقع نگر دانست که از نزد خود اندیشید و زندگی را بی واسطه مورد مشاهده قرار داد و شناخت را به خودی خود ارزشی فراسوی همه ارزش‌ها قرار داد و درک نمود و حقیقت را فدای مصالح بشری نکرد. شاید او لااقل در تمدن غرب تنها متفکری باشد که مکتب اصالت شناخت را بنا نهاد و مابقی فقط ادعایش را کردند و از عهده‌اش بر نیامدند. خود من نیز همین سالهای اخیر در حال موفق شدن در این ادعای مادام العمر خود هستم. حقیقت را در ورای مصلحت اندیشیدن قدرتی عظیم و بصیرت و خودشناسی کبیر می‌طلبد. به نظر من آنچه که قدرت خاص انسان می باشد چیزی جز قدرت حقیقت اندیشی مبرا از مصالح خیر و شر نیست و این قدرت در عرصه ای از ماهیت بشر رخ می نماید که انسان واقعاً به فراسوی خیر و شر رسیده باشد و کل دنیا و جهانش را زیر پا نهاده باشد. پس حقیقت اندیشی از محصولات تزکیه نفس کامل و دنیا زدایی کامل از وجود است. تا انسان از مصالح روزمره مادی پاک و بی‌نیاز نشده باشد، قدرت حقیقت اندیشی ندارد. نیچه نیز به میزانی که در عمل واقعی زندگیش به این تزکیه و بی‌نیازی رسید، قدرت حقیقت بینی یافت و این است که نیچه در یک نظر همچون قدیس می آید، نه فیلسوفی از جنس اکثریت فلاسفه تاریخ. هرچند که وی نفرت داشت که وی را قدیس بنامند، زیرا می‌دانست قداست سازی منشأ چه فاجعه جبران ناپذیری در تاریخ بشر بوده است و بشر را مبدل به حیوانی دیوانه کرده است. به نظر من بزرگترین علت همه گمراهی‌ها و سوء تفاهمات و سوء استفاده های اخلاقی بشر در همه جای تاریخ این بوده است که بشر سعی کرده است که پیامبران و قدیسین و مردان حق را از بشریت ساقط کند و آنها را از احاطه و اسارت نیازهای حیاتی و غریزی مبرا جلوه دهد و با خدا برابر سازد. این برابرسازی منشأ ظهور مذهب ضد مذهب و اخلاق ضد اخلاق و ارزش ضد ارزش بوده است که مذهب را مبدل به افیون و شیطان ساخته است و راز همه جنونهای بشر شده است و همه جنایات بزرگ. اگر ماسک قداست را از جمال مردان دین برداریم، شیطان را از این عرصه طرد کرده ایم و حق دین را آشکار نموده ایم. نیچه درباره مسیح میگوید که وی فقط یک انسان عادی ولی آزاد بود که جز به وجدان خودش هیچ تعهد دیگری نداشت، حتی به خدا. مسیح خودش را پسر انسان مینامید و مکرراً این امر واضح را به طرز حیرت آوری تکرار میکرد، زیرا میدانست که به زودی وی را پسر خدا خواهند نامید. وجود این تناقض مکرر در انجیل‌ها هر انسان عاقلی را به سادگی درباره ماهیت این کتاب به تردیدی مسلم می‌اندازد. طبق داستان آدم و حوا در بهشت و ماجرای اخراجشان می‌دانیم که شیطان با الغای معنا و ایده و احساس و طمع جاودانگی در آدم و حوا آنها را به گمراهی کشانید و موجب طردشان از بهشت شد. این داستان به هر حال اگر قرار باشد داستانی الهی باشد و بر حقیقتی سمبولیک باشد، نشان می‌دهد که شیطان میل به خدا شدن و قداست و ابدیت را در آدم و حوا القا کرد و همین میل به خدا شدن بود که موجب فریب آنها شد و گمراهشان نمود. یعنی میل برابری انسان و خدا همانا منشأ جهل و جنون و شیطنت است. یعنی تلاش برای زدودن طبیعت بشری از انسان و انکار و نفی غرایز و نیازهای بشر منشأ تحریف و مسخ حقایق و ارزش‌های دین بوده است. اینکه در مسیحیت عیسی مسیح را خدا و یا پسر خدا بدانند و یا اینکه در اسلام پیامبر و یا امامان را مظهر عصمت ذاتی بدانند که هرگز گناه و خطایی از آنها سر نزده است، منشأ تبدیل مسیحیت به ضد مسیح و اسلام به ضد دین محمد است و این عرصه تولید مذهب ضد مذهب است
و این به معنای فعالیت و حضور شیطان در دین است و این نوع دینها همانا دین ابلیس است. خود روایات بنیادی مذاهب است که این درس را به ما می‌دهد، نه شناخت محض. و نیز پلیدی‌ها و جنون و جنایاتی که به نام دین از این نوع مذاهب صادر می‌شود به ما می‌گوید که این دین دشمن انسان است، زیرا دین خدا مدعی است که برای سلامت و سعادت و رشد عقلی و روحی بشر آمده است و نشانه‌های رستگاری تعریف شده است و طبق این تعاریف بنیادی دین است که به چنین نتیجه‌ای می‌رسیم. مقدس بودن انسان نبودن است و نفی و انکار انسان به عنوان یک موجود خاکی و چون این اعتقادی به لحاظ فکر دینی نیز منشأ هر کفری است و کانون شدیدترین انکارهاست و نبرد بر علیه خدا که چرا اصلا انسان را خلق کرده است و این همان عداوت انسان بر علیه خودش می باشد و لذا علت هر جنون و جنایتی است. مقدس ساختن مردان حق پرست رندانه ترین نبرد بر علیه آنها و کامل ترین روش انکار وجود آنها بوده است و این رندی کاملا ابلیسی است، زیرا با مطالعه دقیق چنین مکر و انکار و عداوتی میتوان درک کرد که این از قدرت اندیشه بشری خارج بوده است، مگر اینکه معتقد باشیم که شیاطین هم صورت بشری دارند و برخی از افراد بشری همان شیطان هستند که به قول علی علیه السلام چه بسا شیطان در صورت آدمی، یعنی کسانی که در زمان حیات هر مرد حق پرستی تحت عنوان پیامبر یا قدیس و عارف از وی یک خدا ساختند، یک قدیس، یک موجود آسمانی، یک روح محض. آیا اینها دشمن قسم خورده انسان و خدا نیستند؟ به راستی که مقدس سازان هر پیامبری مظهر کمال انتقام و عداوت و نفرت و انکار نسبت به پیامبر قوم خود هستند. اینها علاوه بر این دشمن ابدی چیزی به نام رشد انسانی می باشند. مقدس سازی دقیقاً نفی مطلق تکامل انسان است. پس اینها تعلیم ناپذیرترین و تربیت ناپذیرترین و فسیلترین انسانهای تاریخ هستند و منشأ جهالت بشری اند و از بشر به عنوان حیوانی مریض و دیوانه سودهای فراوان و بیپایان میبرند در تجارت بیپایان به نام تجارت بهشت و خرید و فروش گناه و ثواب. اراده به مقدس بودن همان اراده به فسیل شدن است و اراده به رشد نکردن و جانور باقی ماندن است و پنهانسازی حیوانیت خیش از چشم خیش است و لذا منشأ ریا و جنون است، زیرا هر جنونی محصول یک ریای مزمن است که منشأ آن نیز از یاد صاحبش رفته و امر را بر او مشتبه کرده است. شناخت دینی در اسلام و در قرآن و خاصه در گفتار امامان شیعه به طور غیر قابل تفسیری معلوم کرده است که هر پیامبری که آمده در محور همه شعارهایش این بوده که من هم بشری مثل شما هستم، ولی فقط انگشت شماری آن را باور کردند. ملا و درویش هر یک به طریقی این واقعیت را انکار کردند و نیز این حقیقت واضح در قرآن که ای مؤمنان خدا را به کلی از کله خود بیرون بیندازید، زیرا آنچه که در کله شما خدا نام دارد هوای نفس شما و شیطان شماست و شرک است و ظلم عظیم است و معصیت و تهمت به خدا، یعنی خدایا گفتن ممنوع و اینکه بایستی خدا را اگر ممکن می شود در دل یاد کرد و این همان ذکر خاص مؤمنان است و دل را در فصول گذشته معرفی کردیم که کانون دریافت قوه حیات و غرایز و لمس و برخورداری از جوهری زندگی است، یعنی خدا را در زندگی و در غرایز و در تن و در همان حیوانیت و نیازها و نامقدسی های خود یاد کنید تا درک نمایید. پس خدایی که پیامبران و عارفان معرفی کردند کمترین ربطی به خدای مذهب عامه به ریاست ملایان ندارد و بلکه دقیقاً ضد آن است و آنتیتز. این حقیقتی واضح است که نمیدانیم آیا بالاخره نیچه آن را درک نمود یا نه. یکی از مشکلات معرفتی نیچه تا آنجا که آثارش نشان می‌دهد آن است که مذهب عامه و بازاری و مذهب ملایان را کل حقیقت دینی می‌فهمد، یعنی جادوی مذهب ضد مذهب را درک نکرده است که چگونه کل تاریخ را تحت فرمان گرفته است و تمدن مدرن هم ادامه طبیعی آن است که بر خود ماسک زده است. باز به قول نیچه انسان بایستی طبع ویرانسازی خود را درک کند و به نظر من طبع خود براندازی را بایستی فهم کند که چه واقعی جبری در ذات اوست،
یعنی انسان بایستی طبع تباهی و مرگ و فنای خود را بفهمد که چه واقعی است. در درک این واقعیت واضح است که انسان فهمیده می شود و دست از جنون برابرسازی خود با خدا که همان انکار خداست بر می دارد و دست از انکار خودش می کشد و با خودش دوست می شود و با خدا نیز، و مرض قداست نیز شفا می یابد. مذهب ضد مذهب کل تاریخ رایج بشر بر روی زمین است. مذهب حقیقتی است که همواره در افرادی، آن هم به صورت استثناء، بروز کرده است. این است آن حقیقتی که باید فهمیده شود. این فهم دقیقاً فهم کل بشر است و غایت خودشناسی و شناخت شناسی و راز شناسی است. خدا را بایستی در نابودی، ناپاکی، ناکامی و نافهمی خیشتن یاد کرد و فهمید. از سیمای پیامبران آنگونه که در قرآن وصفشان آمده، کمترین قداستی به این معنایی که رایج است دیده و فهمیده نمی شود و واقعاً از هر لحاظ مثل هر بشر دیگر بودند. همانطور که طبق قول قرآن می گفتند ما هم بشری درست مثل شما هستیم، با این تفاوت که خداوند به ما وحی می کند، آن هم از سر رحمت خودش و نه امتیاز ما بر شما. آیا این سخن نیازی به تفسیر دارد؟ پیامبر اسلام که علنا در وصیت نامه زنده‌اش در میان جمع گفت برتری من بر شما فقر من است، یعنی چون از همه شما فقیرترم پس برترم. از خود کلام قرآن واضح است که حتی پیامبر اسلام به عنوان اکمل پیامبران بارها دچار خطا و لغزش و گناه شده و تا مرز کفر رفته است. پس این مقام عصمت و طهارت ذاتی و مبرایی مطلق از گناه و خطا برای پیامبران و امامان را چه کسی اختراع کرده است که جزء ارکان مسلمانی و تشیع گردیده است؟ پس اینها شیاطین دین محمد هستند و رهزنان امت که به قول قرآن اسلام را سخت و ناممکن جلوه دادند و راه خدا را بر بشر سد نمودند و اینان منافقانند. پس من به عنوان مسلمان و شیعه و مسیحی و بودایی و یهودی اگر نتوانم با محمد و علی و مسیح و بودا و موسی از چشم سؤال بنگرم، کذابم و یا دیوانه و نه اهل دین که نه خدایی میشناسم و نه پیامبری را درک و باور کردم. در رابطه با من بگونه‌ای نباشید که در رابطه با قدرتمندان جبار. علی علیه السلام. به راستی پیامبر کیست؟ نوح، ابراهیم، موسی، عیسی و محمد و دیگران چگونه انسانی بودند و بر آنها چه رفت که پیامبر نامیده شدند و بشریت به راست و یا به مکر به دنبال آنها کشیده شدند؟ این سؤال حد وسط خدا و مذهب است که هر دو را شامل شده و علت هر دو نیز هست، زیرا خدا و مذهب هر دو از پیامبران پدید آمدند. وقتی میپرسیم که مذهب چیست، در واقع میپرسیم که اخلاق بشریت چیست و اصلا میپرسیم که بشریت چیست و این بشریت و اخلاقش معلول پیامبران است، چه اخلاق صادقانه و چه ریایی. پس پیامبر کیست و چیست یک السؤال است و پاسخش به مثابه پاسخ به هزاران سؤال است که بشرشناسی، تاریخ شناسی، جنون شناسی و خداشناسی از جمله نتایج این پاسخ خواهد بود. آنکه به وضعیت و مقامی از وجود خود میرسد که مرد حق، قدیس یا پیامبر و عارف و امام نامیده شده است، آن نوع بشری است که به احساس و غرایز و بستگی‌های مادی خود به زندگی روی می‌کند، به آنها اعتماد می‌کند، با آنها مکر نمی‌کند و سعی در تعمیق و تأمل در آنها می‌نماید و بدین طریق به بطن جوهری حیات و هستی خود وارد می‌شود و با زندگی و عناصر حیات بازی نمی‌کند و بلکه حرمت و عظمت آنها را درک می‌کند، تا آنجا که جان حیات و روح هستیش با وی سخن می‌گوید، با دلش، با آن کانون حیات بخش و حیات فهم و حیات جوی وجودش. این سخن البته آن چیزی نیست که موسوم به کتب آسمانی در دست بشر می باشد. حتی طبق روایات تاریخی و متون مذهبی درباره زندگی پیامبران و عرفای بزرگ مسلم دیده می شود که همه آنها عشاق بزرگ و صادق و بیریایی بودند که حقوق عشق را ادا کردند. ادای این حقوق بنیاد اولیه آن چیزی بوده است که بعداً وحی، الهام، اشراق، شهود و غیره نامیده شده است. در اینجا منظور از عشق دقیقاً عشق غریزی به زن است و یا کلاً جنس مخالف و نفل بداع عشقی آسمانی و عرفانی و متافیزیکی.
هرچند که عالی ترین حد عشق متعالی و ماوراء طبیعی هم در همان حال یک صورت خاکی در عالم حیات دارد که معشوق مجازی نامیده می شود و این معشوق مجازی اتفاقا مقدم است بر آن معشوق به اصطلاح حقیقی و متافیزیکی که خدا باشد. در این باره قبلا مفصلا در سایر کتب بحث کرده و دلیل آورده ایم و اینجا تکرارش نیاز نیست. همانطور که در بخش‌های قبلی این کتاب نشان داده ایم، وقتی که از عشق سخن می‌گوییم دقیقاً از ام الغرایز و راز بقای بشر یعنی غریزه جنسی سخن می‌گوییم، نه از چیزی در پشت آسمان هفتم و یا نه در اعماق دست نیافتنی ذات بشر، بلکه از بند تنبان سخن می‌گوییم. مردان حق به این دلیل به حق رسیدند که بند تنبان را در شأن خود یافتند و احساس حقارت نکرده و از بدبختی آن به شیطان پناه نبردند. این سر اول نبوت و اشراق و حقیقت و قداست است. آنها به این دلیل به شناخت دین رسیدند که دین شناخت یعنی راه و روش شناخت را درک کردند و فهمیدند که در درک اسفل السافلین است که حق اعلی العلیین بشر نهفته است و نه در گریز و تحقیر آن. آنها تواضع پیشه نموده و پایین تنه را گردن نهاده و احساس تکبر نکرده و نیز پایین تنه را معامله ننموده و وسیله فکر و بازی نکردند و قداست و عظمت آن را باور نموده و لذا خدا را در پایین تنه درک کردند و صدایش را شنیدند و به همین دلیل زن را شیطان و ملعون ندیدند و بلکه بزرگترین نشانی حقیقت در عالم خاک یافتند و حق شرافتش را ادا نموده و سپاس گفتند. به همین دلیل اکمل پیامبران خدا یعنی محمد صلی الله میگوید از این جهان فقط 3 چیز را دوست می‌دارم: زن، یاد خدا و گل. پس می‌بینیم که محمد یک ناتورالیست واقعی و یک زندگی پرست و عاشق پیشه است، ولی نه زندگی باز و عشق باز و غریزه باز و هوس باز. این دو کاملا ضد هم است. آنکه چیزی را حقیر و پست می‌داند اگر بتواند از آن می‌گریزد و اگر نتواند آن را به بازی می‌گیرد و تباه می‌کند. همین پیامبر باز می‌گوید به خدایی که مرا آفریده شبی نیست که با یکی از همسرانم جماع نکنم. این یعنی چه؟ یعنی من مقدس و خدایگونه و فرشته نیستم و درست مثل شما خلق شدم. پس آنکه با ریاضت و ورد و دعا و فوت کردن و جانماز آب کشیدن میخواهد به حقیقت و خدا و امثالهم برسد، شیطان از آب در می آید، یعنی منافق. یک زنباره شکم پرست که از پایین تنه خود نفرت دارد و زن را شیطان و ملعون میداند و به همان شدت اسیر پایین تنه است و در حین ورد خواندن در ذهنش مشغول زناست و مرتبا شیطان را لعنت می کند، یعنی خودش را. آیا این طور نیست؟ سخن گفتن با خدا حتی طبق روایات مذهبی دقیقاً همان سخن گفتن با طبیعت، با زندگی و با جان و غرایز و نهایتاً سخن گفتن با حق انسان است. موسی با درخت، یونس با ماهی و محمد با علی و بودا با آب. اگر نبوت و امامت و عرفان و اشراق و شهود و الهام و لقاء الله مظهر کمال ارتباط انسان با جهان و جان است، پس رابطه برقرار کردن با خاک است و نه با آسمان و ماوراء طبیعت. ماوراء طبیعت هم خود طبیعت است و در طبیعت است و با آن حضور دارد. پس پیامبر کسی نیست که با جهان ماوراء رابطه برقرار کرده است، بلکه درست به عکس با جهان مادون مربوط شده است، یعنی از خر شیطان پایین آمده است و دست و دل و اندیشه از ماورای آسمان شسته و جنون را رها کرده و دست و دل به خاک شده است. سجده بر خاک مظهر و نماد این واقعه است که مترادف سجده کردن بر خداست. حقایق دین در شعائر مذهبی عامه به همان شدت که پنهان شده بر اهل معرفت آشکار می شود. کسی که در آتش شناخت است به خاک می نگرد، نه به آسمان. آنکه به آسمان می نگرد یا خدا را اختراع می کند یا سفینه فضایی را برای دستگیر نمودن خدا، که این هر دو یکی واقع است. آن یکی مقدس می شود و این یکی بمب می سازد و یا هیتلر می شود و بعد می بینی که این دو در خفا دست در دست هم دیگرند. پاپ و گالیله هر دو محصول یک جهل و جنون و تباه سازی هستند و می بینیم که گالیله هم بالاخره پای پاپ را می بوسد و از او طلب مغفرت می کند. یعنی فن پرستی و فنا پرستی هر دو یکیست و فن از فناست و بالعکس. مرگ و فنا هم به لحاظ دو واقعه و دو حقیقت در خاک و زندگی حاضر و مقیم است.
اگر خدا را قبول داشته باشیم بایستی خلقت او را سپاس داریم و شکر کنیم و قدر و حقش را دریابیم. ولی مذهب رایج عامه بشری غیر از این راه را نشانه رفته است، پس کفر است و لذا خدا را درک نمی کند، زیرا خلقت او را منکر و متکبر است. راه و روش پیامبری و دین شناخت خلاف شناخت و دین رایج بشر در سراسر جهان است که یا فناپرست است یا فنپرست. فناپرستی ضدیت با عالم خلقت و وجود است و فنپرستی هم ضدیت با طبیعت و حیات حی و حاضر است. پس نبوت و رسالت و امامت و بودعاییت چیزی نیست که ختم شده باشد و راه و روش آن برای بشر ممنوع و مسدود و تمام شده باشد. معنای ختم نبوت در میان مسلمانان و شیعیان عامه علنا بزرگترین تهمت و معصیت و عداوت با دین خدا و رسول خدا و امامان است و ضدیت و انتقام کامل بر علیه خدا و رسولان و امامان است و نبرد تمام عیار بر علیه رشد انسان و رستگاری و حقجویی بشر است و مظهر غایت مقدس سازی می باشد و می گوید: ای بشریت، ای مسلمانان، هشدار که دیگر راه خدا مسدود است و هیچ راه نجاتی ندارید مگر اینکه ما مقدسین را بپرستید و حق حساب ما را بدهید تا قطعه ای از بهشت را به شما اجاره دهیم. آیا این شیطان نیست که نبوت را ختم کرده و راه رشد و حرکت انسان به سوی حقیقت و رستگاری را ممنوع کرده است؟ آری، نبوت کامل شده است، زیرا بالاخره انسانی به نام محمد صلی الله توانست با ذات یک انسان دیگر یعنی علی سخن بگوید و خدا را در او ببیند. آیا کمال به معنای تمام شدن است؟ آیا یک نفر که در رشته تحصیلی برای اولین بار دکترا گرفت بدان معناست که دیگر کسی نمیتواند و نباید در این رشته دکترا بگیرد؟ و یا درست به عکس؟ کمال نبوت یعنی دیدار خدا در یک انسان و این دیدار برای نخستین بار به واسطه محمد در علی صورت گرفت و این یک آغاز است و نه پایان و پایان و مرگ جاودانه خرافه در تاریخ بشری. این مرگ را از همین الان به جشن می نشینیم و به انسانیت تبریک می گوییم. و حالا بهتر می توان فهمید که چرا ملایان رسمی هر مذهبی پیامبر خود را خاتم انبیاء می دانند و قاتل پیامبر بعدی هستند. پس باز هم می بینیم که تا کل شناختهای مذهبی رایج و تاریخی بشر در ذهنش پوچ نشود، مذهب به عنوان یک واقعیت همه جایی در تاریخ و در زندگی جاری هر بشری شناخته نمی شود و راهش پدید نمی آید و حقش درک و باور نمی شود و غرق در تردید باقی می ماند و موجب گمراهی و فساد و تزویر و جنون و جنایت است. انسان اگر به یقین باور کند که غرق نخواهد شد و نابود نخواهد شد، می تواند بر روی آب راه برود و بلکه در هوا راه برود و یا بر آتش راه برود و این یقین حاصل نمی شود مگر اینکه انسان نابودی خود را با تمام وجود پذیرا شده باشد و بر آن مقیم گشته باشد. نابودی است که هرگز نابود نمی شود. این بیان منطقی واقعه است و این همان راه شناخت و روش شناخت دین است و دینی شدن است و این همانا انسان را فهمیدن و کشف نمودن و انسان شدن است. آیا چنین موجودی حیف نیست که بخواهد با خدا برابری نماید و اراده کند که خدا بشود؟ خدا در آب و آتش و خاک و هوا حاضر است، پس بایستی به این چیزهای فیزیکی اعتماد کرد و به آنها نزدیک شد. در این نزدیکی است که حیوان دوپا مبدل به انسان می شود، آنگونه که باید باشد. خود خدا در قرآن علنا می گوید که عرش خدا بر آب قرار دارد. پس از کجا این باور پدید آمده که عرش خدا پشت آسمان است؟ از قول ملایان. پس این نوع ملایان را باید از عرش پایین آورد تا خدا پیدا شود و دین زنده گردد و در دسترس انسان قرار گیرد. هر تعهدی برای انسان رنجاور است، زیرا انسان مجبور می شود لذتی را زیر پا نهد و از آن بگذرد، لذتی جانوری را، لذتی غریزی را. ولی انسان آن است که از اعماق اشد رنج لذتی برتر که خاص انسان است و حیوان دوپا را به انسانیت ارتقا می دهد کشف نماید و این مستلزم آن است که انسان به رنج پشت نکند و با آن نجنگد. نیچه خود عمری را در رنج زیست و زهر تنهایی را شبانه روز نوش نمود و گویا برخلاف نوشته ها و ادعاهایش پیرو مکتب اصالت رنج بود، آن هم در اروپای عیاش آن دوران.
نیچه خود یک مسیح وار بود و گویی از مسیح وار بودن خود نفرت داشت و از خودش انتقام گرفت. همانطور که رابطه غیر متعهدانه با سالومه را که از جانب سالومه به وی پیشنهاد شده بود رد کرد و برای همیشه وی را ترک نمود مثل یک مسیحی کامل. و ما بقیه عمرش از این عمل خود انتقام گرفت و مسیحیت و اخلاق را محاکمه و منهدم کرد. نیچه رنجوری طرفدار شادی بود و قدیسی مخالف قداست و مسیحی کاملی ضد مسیح. و فلسفه‌اش یک جمله است: انسان آن است که ضد خود باشد. ولی این یک واقعیت همه جایی است، زیرا انسان نمیتواند ضد خودش نباشد. این حقیقتی عین واقعیت همه جایی بشر است که باید درک شود که چرا انسان مطلقاً نمیتواند موافق خودش باشد. راهی که به سوی شناخت این واقعیت گشوده می شود راه شناخت دین و راه کل جریان شناخت واقعیت است، زیرا واقعیت در نزد انسانی که ضد خود است وارونه است. نیچه مسیح ضد مسیح بود، مسیح در تقیه مطلق. 24. شناخت واژه‌ای. شناخت به عنوان یک واژه یعنی چه؟ و واژه به عنوان یک واژه یعنی چه؟ هر نامی که بر هر شیئی هست چیست و از کجا آمده است؟ همانطور که 25 سال پیش از خودم سوال کردم، باز همین سوال را پیش روی خود می نهم که مثلا آب چه ربطی به خود آب دارد؟ تا این سوالات پاسخ نیابد، کل جریان شناخت بشری در عرصه کلام و منطق غرق در جهل و جنون است و جز معمایی بیش نیست. زیرا واژه‌ها ترمینال هر شناختی در انسان می باشند، ولی این ترمینال عبارت است از انباری عظیم شامل میلیون‌ها و بلکه میلیاردها بسته‌ای که در به هر کدام را می گشایی هیچ هم نمی یابی. هر واژه‌ای مثل فندقی پوک است، ولی تمام راز و معما و جادوی آن در همین پوکی و پوچیان است. علم کلام و تفسیر و صرف و نحو سعی نمودند که راز واژه‌ها را از بطن ظلمت هر واژه‌ای استخراج کنند، ولی آنچه که حاصل شده است این بوده که هر کلمه‌ای مبدل به چندین کلمه دیگر شده است و گاه یک کلمه مبدل به یک کتاب شده است. علم جبر و ابجد هم با مترادف قرار دادن حروف و اعداد فقط یک بازی جنون‌آمیز دیگری پدید آوردند که جز گمراهی و شیادی محصولی نداشت. در انجیل و تورات آمده است که در ازل هیچ نبود جز یک کلمه و آن کلمه همان خدا بود. در قرآن آمده است که مسیح مظهر کلمه خدا بود و نیز آمده است که کلمات خدا پایانی ندارند و همه کلمات از او هستند. و نیز آمده است که کلمه الله عالی ترین کلمات است. ما نیز بارها نشان داده ایم که همه اسرار معرفت چیزی جز اسرار واژه ها نیست. سر واژه سر الاسرار شناخت بشر است، زیرا واژه ها مبدأ و معاد هر شناختی هستند. در مقاله سر واژه تا حدودی به اهمیت این امر اشاراتی نموده ایم و حقایقی آشکار کردیم. آیا جهان هستی همان تعین و تحقق کلمات است و یا این که کلمات از جهان پدید آمدند؟ معرفت و اعتقاد دینی همانطور که گفته شد در آن است که جهان هستی از کلمه الله پدید آمده است، از کلمه خدا، تا آنجا که خود خدا هم در ازل یک کلمه بوده است و در جهان عینیت یافته است و در یک مرحله هم کلمه ای از الله به صورت مسیح در آمده است. قرآن میگوید که مسیح خدا نبود و پسر خدا هم نبود، ولی میگوید که کلمه ای از الله بود، یعنی مسمایی از اسم خدا بود. یعنی چه؟ ولی دانش و شناخت فنی بشر میگوید که کلمات معلول جهان اشیا هستند. چون شیئی وجود دارد لذا اسمی هم دارد. وقتی سخن میگوییم چه میکنیم و چه واقع میشود؟ تخلیه. دیگر چه؟ تفهیم. دیگر چه؟ نفی. دیگر چه؟ راحتی. دیگر چه؟ مقداری از انرژی درونی ما مبدل به واژه می شود، یا به صورت شفاهی و یا کتبی، و به هر حال بخشی از انرژی روانی ما تبدیل به واژه شده و بر دیگران وارد می شود و در آنها باز مبدل به انرژی می شود. انرژی خشم، انرژی اثبات یا نفی، یا ایده‌ای و انتخابی و یا جدالی. پس واژه‌ها عامل انتقال انرژی انسان‌ها به هم دیگرند، حاصل انرژی از انسانی به انسانی دیگر.
و البته فقط عامل و حمال بیدخل و تصرفی هم نیستند و عیناً همان انرژی آزاد شده از انسانی را به انسان دیگر نمیرسانند و در بین راه در ماهیت آن انرژی آزاد شده تبدیلاتی هم صورت میدهند و این تبدیلات علت العلل سوء تفاهمات می باشند. گویی واژه‌ها برای خود حقوقی قائل هستند و گویی که بخشی از انرژی خود را به مصرف میرسانند و از آن تغذیه می کنند و به همین واسطه وجود می یابند و باقی می مانند. چه جنبه‌ای از انرژی معنوی بشر در جریان انتقال واژه‌ها از بین می رود و به واسطه خود واژه‌ها خورده می شود و یا گویی دزدیده می شود. دقیقاً همان اصل و انگیزه و هدف بیان است که در میانی راه انتقال به سرقت می رود. یعنی تفاهم و صلح و اتحاد و یگانگی و ارشاد و تعلیم و تربیت. واژه‌ها رسولان سوء تفاهم هستند و سفیران تفرقه و تناقض و جدال تا سرحد نابودسازی آدم‌ها به دست یکدیگر. گهگاهی هم بسیار کوتاه مدت موجب اتحاد بین انسان‌ها می‌شوند، ولی فقط بسیار کوتاه مدت. و آنگاه آتش خامنه‌مان برانداز رخ می‌دهد و هر واژه‌ای مبدل به شمشیر یا گلوله می‌گردد. اشد عداوت‌های طولانی مدت محصول صلح‌های شدید کوتاه مدت هستند. این واقعه از عرصه نبوت‌ها تا ایدئولوژی‌ها و سیاست‌ها و رفاقت‌ها و زناشویی‌ها قابل مشاهده است. هر واژه‌ای و هر اسمی میخ ابدی یک اعتیاد است، یک نیاز اشباع ناشدنی، یک لذت آنی و یک آتش و فراق و درماندگی جاودانه. تا زمانی که هنوز نام چیزی را نمیدانیم، هرچند که با آن سر و کار داشته باشیم در دامش نیستیم. پس باید گفت که نام هر چیزی زنجیر آن چیز است بر گردن آدمی، که آدمی را تا فنای آن چیز میکشاند تا به آدم طعم فنا را بچشاند و پوچی را. سر واژه‌ها در سر آشکار کلمه واژه حدود 5000 سال قبل در حکمت زرتشت عیان شده است. واژه به معنای واژگونی و وارونگی معنای هر کلمه است. هر واژه‌ای به مثابه اتمی از وجود است که در انسان منفجر می شود و انسانیت را پدید می آورد. هر واژه‌ای پیامی یک چیز است به انسان و نیز انسانیت آن چیز است که همان واژگون سالاری معنای انسان است که فقط از طریق واژه‌ها خود را درک می کند، یعنی از طریق واژگون سازی واقعیت‌ها در قالب واژه‌ها. هر واژه‌ای نور به غایت فشرده است که در انسان انبساط می‌یابد، قطعه ظلمتی که در انسان مبدل به نور می‌شود. سواد همان سیاهی است که به انفجار می‌آید و آنگاه آشکار می‌شود که هر واژه‌ای حامل معنایی کاملاً ضد خودش میباشد، یعنی خیر همان شر است و بالعکس. هر واژه‌ای عصاره مطلق ماده‌ای است که در انسان معنا می‌شود. هر واژه‌ای نامی و صفتی و حالی از احوالات خداست و واژه خدا نام اولین و آخرین اوست. شناخت واژه‌ای شناخت ظلمت است، شناخت ماده است و تبدیل ماده به نور مطلق. شناخت واژه‌ای جریان استخراج وجود از عدم است و عدم از وجود. و در آخر الزمان واژه‌ها و حکمت هاست که هر واژه‌ای ضد معنایی می شود که در روان انسان تداعی می گردد. در نظر اهل معرفت واژه‌ها زیر و رو می شوند. حضرت علی علیه السلام.